دوستا و قومای گل سلام. ایدی گذشته شما کست مبارک. از ما اول روز مر چانس ملاوش که ما کم برو بایم کم ریفرش شنم. به هر حال ایدی گذشته شما کست مبارک. امروز کست میخوایم ریزن زیر بگم که ما چرا قصد فوکس هستم برای کلچر. چرا که ما از رایم و از ما کلچر یاد رکی بدم خاطر مگم. اگر ما گو قومی دیگه تعلق می داشتم ما ضرور کسته تعلق قد از او قومی دیگه گفتم دیگه اینجی گو خاص گب زینی که مطلب ما گبی کلچر یاد رگیر کسته فوکس من و وقتی که ما گب از کلچر میزنم ما یک دیستینکشن رمونم ما بین کلچر قد میراث کسته دیگه و پیش از اینکه ما مطلب با دیستینکشن را کسته مزید پیش برم چرکی مطلب گبا کسته کافی کورنشتم و کافی دوباره ازی کسته گب زده و در نظر ما قضیت اهمم کسته نیسته ما میخوایم امروز کسته یک کلان پیکچر را کسته برشون کسته پیش کنم و بگم که ریزنی از خود خورم بگم که ما چرا قصد دوباره کلچر از رگی کسته قصد فوکس منم دیگه بیش از اینکه ما مطلب ریزن شروع بگم و کلان پیکچر را پیش کنم ما میخوایم قد شما کسته یک چند ذاتی تجربات خوره یا مطلب تجربه که ما اینجا در گپ میزنم من زی ویدیو خاص کر مقصد از ما است که مطلب مو فکری تحولات که مشه نه مطلب ذهن گوت ماست که ذهن است یک دنه بیگ بوست ما کلان چینج ما او کس د بنیاد ازی است که تو قد گو کټه ایډیا سر مخری یا مطلب گو کټه ایونت مشه یا گو کټه چیز کس پیش خوش منه گو کلان تبدیلی تو زمانی زو تیر مشی بزم خاطر کسته مو اسکیما یا مو مطلب مو یک ذهنی تصور که مو دنیا داره از گرد برتخ که داره امو کسته منیشه کټه ایڈجسٹمنٹ ما یا مطلب یا کټه ایډیا تو کسته میگری منی زو کسته اسیمولیٹ من بهرحال ما نمیخوایم شما رو منیم زو ترمینالوژی کسته سرگردان کنم ساده گبی می است که وقتی که دمونه ذهن انسان کلان تحول ما کلان تبدیلی ما کلان چینج که ما بزادم میخوایم مطلب امور کسته تو کمیونیکیت کنی قد دیگه هم کسته بزمزو خاطر کسته ما امور میخوایم امروز کسته قدشمو کسته پیش کن ما مطلبی تر بگم که مطلب مو تینیج ما بگم در دور تینیج مطلب مو تیم که تازه شعور آدم کسته یک شکل میگیره آدم تراست استی خود خور میشناسی یا مطلب مو آدم یا مو شخصیت یا مو فرد که تو میخوای جور شونی دیگه مو تیم کسته ترانسفورماتیو وقتی یک انسان است دیگه وقتی که ما هم زوی استیج تیرم شده ما یک دنه کتاب سر خوردم مطلب او کسته تا هنوز کسته من تیمش داره من حتی که من نام کتاب زیاد مرفته حتی که من نام عطر زیاد مرفته ایرام زیاد مرفته که ما کی ور خواندم تو تمام چیز از این چیزا یاد رفته لیکن مین کور ایدیاز او کسته قد از من مطلب چرکی او یک کلان تبدیلی بود منی زو مطلب عطر نو قص که داد از ما بیست این میموری کسته اینجا کب میزنم مطلب بیس از یو عطری بود که یاره چرا بعضی اقوام کسته کافی پیش موره بعض اقوام کسته کافی پس منه اینوی کلان پیکچر مطلب ما کی قص که گب برای کلچر که ما در گب شمیزنم فوکس از ما ای است که مطلب فیوچری قوم خور کسته من یزی کسته تو نه مطلب تو خاطر کسته او کور ایدیاز او خاطر کسته قد زین از من از خاطر ازی که برای ما از ریزگی مطلب کلان ترین مطلب از ریزگی مطلب زمان که ما شعور خور گرفتم ریزگی نه مطلب مو تینیج هست یک کلان ترین سوال برای ما بود چرا که مو مطلب تحولات روش میکردن مطلب مهاجرین میمات مطلب گی کابل شکست خورد گی بامیان سقوط میکرد دیگه لیر مهاجرین کس دمنی از تاونوش کدی دیگه میمات وقت مردم از سر مخورد بس همین سوالات کست میمات مثلا دورانی که کابل کست که جنگ شد فیلم های حزبات میمات که ملی سقوط افشار کشت دیگه اونو چیزا کست ما وش میکردی پیش چی مخکسته بس بریز مستان کلان ترین سوالیه نشانی بود که چرا مثلا کسته 200 سال شده مثلا کسته یا 300 سال شده مطلب عبدالرحمن والا را کسته مو بگیرزو که ده کمتر دیگه مطلب می دکلاین که من یاد شده چرا یک کسته حالات چی بد سے بدتر شده رفته مطلب یک قوم که هم قوم ریزه قوم نیه مطلب قومی چند میلیون آبادیش است دیگه چرا یک قوم نتونسته می زوال خوره گوجه بریک بگن این بریک نداره بی بریک کسته رئیس و منیزی کسته خالی لیستی قتل و کشتار کسته منیزی اضافه شده رئیس بزی برای ما کسته از فرد از قوم این سوال نشان بود که
break از ده کجا ایر آخر ده کدام جای مو کسته break منیزی کسته دی دیگه برایم زی کسته مو اچر که برای زی سوالیه نشان که جواب شی بدی از منی خود ازر خود جواب شی نماده راست گب که منی خود ازر کسته جواب شی نماده حتی که ده نظر از من ده پیش مزاری هم کسته جواب زی نبود دیگه همزو خاطر مو کسته طرفی دیگه قوم کسته توغمنی خو آثار دیگه قوم آرت میخانی توغنی مفکرای دیگه قوم توغنی هر کس که دزی باره گو گب زده کوشش نی گوش کنی غور کنی فکر کنی شاید از من ایزو کسته گو چیز یاد بگیری اینی که مطلب کلانترین سوال کسته ده پیش از ما بود دیگه او اتر مطلب چرا ما گفتم کتاب یا او اتر ما دیاد نمونده ما اگر پیدا کردم کوشش نکرده شما کسته شیر کنم دیگه منیزو کسته او یک سوال کرد ساده سوال که مطلب باز چرا باز قوما کسته پیش موره باز قوما کسته چرا پس موره بازو مطلب یک گلوک اکسپیکر کسته تو کده که یار شاید باز علاقه کسته مردمایش کی گرم است گرمی اثر انداز میشه اونا کسته مردم سست میشه باز وردا مردم چر که یخ علاقه مثلا یوروپ کسته کم یخ مثلا نورت امریکا کسته یخ دیگه از خاطر مردم کسته پیش رفته و گفته شاید موسمی حالات بازو میگشتم تو نه باز قوم مردم بدمنی گرم علاقه هم پیش رفته باز مردم یخ علاقه هم کسته پس مونده و نه خو این موسم نیست خو شاید ژنتیکس باشه از تو نه یاری ژنتیکس هم کسته دمنی از کسته خو شاید وسایل است نه بعضی قوم هست که مطلب د ساحل سمندر دسترسی داره د خوب زمینات دسترسی داره دریا دسترسی داره دیگه یا که معدنیات زیرزمینی داره تو نه بعض قوم هست که دریا هم داره ساحل هم داره موسم شم کست خوبه جنس شم کست خوبن زیرزمینی معدنیات هم کست دارن تاریخ هم دارن دیگه تمام از یک اکسپرت که مطلب تو میگن نه اینا کسته وجوهات نمیشه آخر و آخر ما دبل یک چیز که او کسته کنکلوژن است او اتیتیود قوم است یعنی مطلب دنیا او مطلب قوم کسته دنیا که مطلب توغ منه قد کدام نظر کسته توغ یعنی مطلب مسائل خورونا که مطلب چطور قد مسائل رونا کسته چطور توغ نه و کوشنه و مسائل چطور بیان کنه نور میشه اتیتیود است اونو اتیتیود از او اقوام است که بعض اقوام را کسته پیش میره حتی که اگر اونا فول دمنی یخصد علاقه باشه یا فرض مثال ده یک علاقه که ریسورس نداشته باشه یا آبادیش کسته کم باشه تمام از نه کسته او تمام شرمای رو میگن نه تمام از نه امپورتنت یا او چیز که امپورتنت است او اتیتیودی یک قوم است دیگه مطلب یک کلان بیگ ترانسفورمیشن بلی از ما کسته ما چرا خاطر ازی که دماری آزرگو گرتم گوش میکردم گفت یار مو کس دماری محاصره یار مو قوم موریزه یار او سنگلا خلاقه است مدنی وسایل نداره زیر زمینی وسایل نداره یا مثلا مو تاریخ نداره یا مو نه خواننده مثلا تو پیش مردما بیش گوش که مطلب مردما کسته 1009 نو بهانه کسته میر اینی خود زی کسته یک اتیتیود است که مطلب مو کسته همیشه حل مسئله کسته مو د بیرو توغمنی مثلا د منی وسایل کسته توغمنی منی جغرافیه کسته توغمنی منی همسایه کسته توغمنی منی افرادی قوت کسته توغمنی ای چیزا کسته بیرونی چیزا است دگو آتر کسته د اونچ که گفتد او کسته اصل مسئله یک قوم که مطلب پس بمونه یا پیش موره تی پایمشن یا اونا کسته رای خورواز منن یا مثلا اونا همیشه شکاری قتل عام ممنن یا کسته اونا لیدر دیگه قوم کسته جور میشه لید نه دیگه قوم کسته بلکه انسان کسته رایش واسه او کسته بیرونی وسایل نیه او کسته اندرونی او کسته اتیتیود است صاحب ایزی دیگه ایزی پیزی اتیتیود تبدیل کو زندگی ته تبدیل دیگه وقت که ما منی همزو زمان که ما قد دوست و قریب و مثلا قد هزارگو مطلب یک رویه هزارگو تو منم مطلب چیزام شم خاص طور پر سوشل میدیا مطلب کلان چیزایی نه مثلا تو مینگنه که مطلب تینیج ازر کسته مطلب قوم تو چیرنگا سوچ منه پیشنه جنریشن ازر کسته چطور تو منه یقین کو ما از پیشنه جنریشن گرفته تا موجوده جنریشن را هر ایج گروپ را کسته که ما تو خودم واقعی ما فهم که وجوه ازی که مطلب مود منی قتل عام رفته یا مطلب رو کنه منی او اتیتیود اسم هسته بزم تو خاطر ما تو مکدم خو اتیتیود ازر کسته چیز جور منه آخرش ما تا دزین نتیجه رسیدم که او کلچر یاد است ما مطلب شمور یک چند مثال میدم برای که مطلب ما گپ خور واضح کنم چرا که ما خالی اگر گفتی کلچر مطلب کلچر یک ابسترکت دیگه دیفاین شدنی هر کس از خود خاص پرسپکتیو داره درباره کلچر نه بزم تو خاطر دیگه مو منی لا منتها ولا مطلب متر
न ख़त्म होने वाला गुफ्ते अजना कहते डिस्कशन मोनी कि यार कल्चर चीज़ असता है चीज़ नहीं है चीज़ भाषा न भाषा चीज़ अहमियत दरे या न दर बाज़ मरतमा सवाल न यार मो कल्चर دير فمثال بقى مو مثلا كلتشر دير بقري مطب عنواني الشخص ما تشيز مازي فايدة يا تشيز نقصان مثلا ما كلتشر دير بيقرم ناقرم تشيز فايدة يا تشيز نقصان يا باز أوقات ديسكشن مش تشيز كلتشر از رست تشيز نية است تشيز شامل كني تشيز نا كني زبان است نية لا منتهى ولا لا ختم होने वाला किस्त मनी डिस्कशन माई वो असल वो चीज़ की इम्पोर्टेंट है मतलब वो चीज़ की अहम मसला از بلیزو کست دور موری و همونطور که ما گفتم او چیز که اهم است او اتیچود است که مثلا مو رویه خود تبدیل کنی طرف دیگه بلکه ما مثلا یک چند مثال بدم تا که مثلا مو گوخ کست واضح کن مثالی است مثلا افغانی کلچر خب منی افغانی کلچر کست کوشش نه که هر مسئله کست د زور حل کنه مثلا هر مسئله را اینی خودی زی کلچر بعض مردم هم گه وش کدین دیگه مگه یار مثلا مگه کلچرش مو چیه مگه کلچرز مو مهمان نوازی مو مهمان نواز است کلچرز مو است که مو غیرتمند است یا کلچرز مو است که فر مثال کسته مثلا غیرت و مهمان نوازی خاص طور پر مثلا دو اتریبیوتس است که شموش کی افغانا د افغانا کسته چسپندم شه و همزو خاطر لیکن اگر از ما پرسان کنی مثلا ما ایز بیرونی ابزرور ما کی توغونم ما هم کلچر افغانی است که کوشش نه که هر چیز رو کستو قد زور حل کنه و ولیزو کستو فخر نه مثلا یم روز اگر طالبان کست دامیننت دبلی افغانستان یا مثلا حتی که دمانی پاکستان کست دو علاقه که افغان است از خاطر است نی که اونم مذهبیه اونم یار باز افغان روش کدی متم یار شکر الحمدلله کست که مو کست یک مذهبی قوم است منیز مو کست دین کست زور چیزیش کست و امور کست میخواد دمانی احزرم کست بایر چرکی حضرت دمانی همسایگی و منده چرکی اونا کست قدنا رفت آمد در لین دین در قدنا کافی دیر دیگه نمیتونی جداش نی از همسایه تو نمیتونی جداش نی نمیتونی تو کست از او اثر نگیری دیگه او اثر هر کست مو هم کست دمانی معاشره حضرت ما آدم زو خاطر ما هم زور دی باید دیفاین شنه که یار اصل کلچر تو چیز است تو مثلا دیگه می 300 سال کی تاریخ از راه می 300 سال تو تاریخ یا وور کسته تو منیش بیرو دمانی ازی کسته دموکراسی اینج کسته امتحان شده ده خو کمونیسم کسته اینجی ده امارت که مثلا یک اسلامی والا نام زو امیری والا سیستم کی ناگرتا اونجی را وردن کسته منیزی شامل کرده پادشاهی نظام کسته اینجی ده منیزی کسته چیزشته دیگه تو مطلب نظام معیشت را بگیریم مطلب اگر سوشالیزم یا کمونیسم اونجا هم کسته اپلای شده کپیتالیزم هم اپلای شده دموکراسی هم اپلای شده خب دمانیش کسته شاهی نظام هم شده امارت هم کسته دمانیش شده دیگه هر نظام که این جماعت او کامیاب نشده ناکام شده وجهش چر ناکام وجهش است که اونجا یک کلچر است او کلچری است که دامیننت که او دمالی فرد هم است منی خاندان هم است منی معاشرهش هم است بزمو منی سیاست شمو منی معیشت شم همو کسته دمانی دینداری هم کسته ما همو اگر او کسته کمونیست جور میشه هم منیش ما اگر او کسته انسانی حقوق ولا دعوادار میشه هم د منیش ما هر او ما ساينسدان هم سوا جوش همون مو نظرش کسته ما مطلب ور نه ساينس چینج میتونه نه سوشالیزم ور دماغ زور چینج میتونه نه دموکراسی ور چینج میتونه نه بادشاهی نظام ور چینج میتونه نه اسلامی نظام ور چینج میتونه چر نمیتونه چرو کلچر از واسه او کلچر یا او اتیچود از واسه کو میخواد هر مسئله را کسته او د زور حل کنه همزه خاطر وشنی مثلا کسته کوشش نکی بگم مسئله خو درو یار نو میډیا ما فر مثال ټي وي امات فر مثال ریډیو ما ټي وي امات انټرنیټ امات دغه سوشل میډیا کسته درو ماینال درو ای آی ما خو ریچ تور بچاو کنی یار انج کسته مسئله زناست باید در زور حل کن بس ختم دیگه اسکول رای نکنه شروع مثلا د زور یا مثلا اگر برو بدرس دیش رو بکش دیگه توخ مثلا اینی کسته هو چیزه کسته مسئله اقتصادی چطور حل نی قدنده بردون دکانه این مطلب شما د زیرو زا ویدیو آر کسته وش من منی دکانه کسته شامل میشه بس د زور دکانه بند کو یا مثلا ټپ چیزه کنو مسئله امنیت چطور حل نی د زور مسئله تعلیم چطور حل نی د زور تا چې من مثلا یک زمانہ کسته مثلا ټیچر هکسته بالکل د فخر ما د خود هم ډنډې پولیسی نه که پولیس هکسته خاص ډنډه در اونزواله ډنډر میور دونم گیر چې کسته خاص ټیپ مکت یک
لیر سفید یک لیر کسته چیزا یا مثلا مترکیگا زمان سیکل چاینیز نام کد که مثلا خوب گرچ کسته قد زو تیپ کسته کورم کد شیر دکوریتم کد همزو علا کسته تیپ زده اور دیست خوب فخر گرفته متم مادیال مثلا یک بچه کی من اسکول مایا دیگه مقصد زو است که او یک کردار شی جور شنه یک ذهنی کسته و یک دیولپمنت کسته از منی پروسس شنه اونش کوشن قدنده مثلا کردار قد چیز یاد میدی قدنده اخلاق قد چیز یاد میدی قدنده معیشت نظام چطور حل نی قدنده مثلا تو هر چیز رو تو میخوای کسته قد زور کن اینی است اتیتیود اینی است کلچر امزو خاطرنا که هر طرف کی مور هر نظام که تراین آخر نه کسته دبلی نظامی طالبانی ما نظام طالبانی چیزه که تم هر چیز رو ما قد زور حل ده زور حل خو دیگه یا مثلا قمر گوش یا که مثلا ما تو کسته مکشم بس ختم بزمزو خاطر کسته اینی یک دامیننت کلچر یوانیه بدقسمتی کسته اینمی کلچر کسته دمنی ازرام ما ده مطلب شمو مثال کسته توخن دیگه مگه دمزی روزا مثلا تینیج یا مثلا حتی که اولد چیزم کسته دبنش ما مگه یارم فرم مثالی دخترو کس زیاد بیسر شده یا فرم مثال کسته چیز مسئلهش حل چی است که هر کسی که مثلا در بازار رفت مثلا این ترکن نرسمانه گلی رفت این ترکن توخ مطلب کسته دیگه کسته د زور کسته چیزا کسته مسئله رو میخوای حل کنه دیگه امو مسئله را اینج کسته ما میگن امو مسئله کسته اینجا مسته دیگه اینج کسته درو کسته بردما کسته چطور من امو مسئله را حل کنه دیگه اینج کسته یقین کو بچای که تینیج است بچای که مطلب های سکول هستن و در اول 2 سالی کالج که ما نو تینیج دیگه نو ټیم کې دختر بچه کې خراب شه دیگه چای که تو انگلیش پڑھاو کدنی والا टीचर است की मैथ वाला पढ़ाओ कदनी वाला टीचर است की कंप्यूटर वाला भाषा की फॉर मिसाल कस्ता बायोलॉजी भाषा हम हर टीचर की मतलब मादरो की मिंगरम की हम बच्चे की टीनेज است اونا कस्ता न्यूरो साइंस मायरा बचार कस्ता केस स्टडीज कस्ता درو मायरा की اونا بفهم की यार इमोशंस خورنا درو بفهم ام دماغ خور بفهم ام جان خور بفهم की यार از جان از مدر اس کدام تبدیلیات درو تیر مشه دماغ از مکست اس کدام تبدیلیات تیر مشه چیرنگا ایموشن والا تبدیلی هم آیا و از این سیچویشن که موش سیچویشن موش طور حل میتنی فرم مثال اگر ما مثلا تینیج است قد کوابه خو سوختن قارن یا فرم مثال سوشل چیزیش است اور چطور حل کنه قد دوستایش اگر بولیم شه اور چطور کسته پیش کنه ایموشن رو بفهمه کنترل کنه چیزا کسته تو مطلب تمام چیز کسته دبل نیورو ساینس یعنی ساینسی دماغ رو بفهمه که دماغ از ما درو چی تبدیلی هم شه ایموشن ما چی فکر خور سوچ خور و اگر تو از من سیچویشن تیرم شي از من سیچویشن تو چطور از من یزو حل کنی د طور مثال انگلیش टीचर بود مثلا کسته بچار مفت کی تو نمیتونی سفرینگ رو کنی لیکن تو آپشن داره که پین رو کنی لازمی نیست که تو دمنی پین تو خمنی پین تو هزار نو یک نه انو طریقه داره که تو مثلا کسته پین را کسته رو کنی از یوگا گرفته از اکسرسایز گرفته از خوب فود گرفته از خوب مووی کسته گرفته امی که مثلا ما این روز کسته چکر مایون تا مدیکیشن را اون پین کیلر است دیگه تو سفرینگ رو نمیتونی برای از اینکه تو گروه کنی و از اینکه پیش بره تو لازمی که تو زمانی سفرنگ کسته تیر شنی لیکن تو پین کسته روگ میتنی لازمی نیست که تو زمانی پین کسته انسان کسته بره چای کو ناجور میشه یا فرض مثال کسته تو یگو سوشل والا مسئله داره یگو تعلق والا کسته مسئله داره یا فرض مثال کو اقتصادی والا مسئله داره اونار خو مطلب سفرنگ ازور تو تیر نتاکه تو زمانی که گروه کنی یا مثلا چیزه لیکن پین کسته آپشن است تو زمانی کسته لازمی نیه تو کسته چیزه کنی ما مطلب خالی کسته مثال مطلب گون دودن اتیچود یک اتیچود اونجا است که اگر گو بچه میخوای کم بیرام وره درو رویش کلمه یا فرض مثال چیزم شه قدنده تو میخوای مسئله حل کنی قدنده میخوای کردارش حل کنی قدنده میخوای چیزه کنی دیگه طریقه است که اینش کسته مثلا تو نیورو ساینس میری دماغ زور کسته مگر تو ریزن اینش کسته بنیاد کسته دولی ریزنینگ تو خود ریزنینگ نی شریعت میده که مثلا تو جسمانی چطور تبدیل میشی دماغ تو کسته چطور تبدیل میشه و اگر تو پریشس تو آپشنز است چوایس است لیکن تو خوب آپشن کدی خوب چوایسز کدی زندگی تو کدام طرف مور بد چوایسز کدی زندگی است تو کسته کدام طرف مور پس امو شرم را کسته زبلیش کسته ختم منکیار و بفهم کیار اگر فر مثال ما کسته جسم از ما زی تبدیلی ما خاطر از قد از ما یعنی تر کارام شه دیگه ما هلپ خواسته بیتن منیزو کسته شرم کسته منیزو کسته نباشه و مردمای دیگه هم کلانام کی وقتی کی خبرم شه گرد ورچ فامیلی است اونا سپورت مونه دوستاش است
هناك سپورت نه. خب مثلا اگر تو در گوجه کیل شده یا گوجه کیل رفته تو چطور میتونی از منیزو کست برو بدرشنی از کجا سپورت بگیری دوستات تو چطور سپورت نه فیملی تو چطور سپورت نه تیچرز تو چطور سپورت نه تا که تو از منیزو چیزا کست برو بدرشنی و مقامی ده که مثلا تینیج کست باین گپ ده یعنی مثلا کست مسئله از مو کست چیزه دیگه این مثلا ما یک مطلب بیگ پیکچر ما خالی مطلب شمورن جدوی टीचर از خاطر زی مگم که نه صرف کسته ای کسته صرف یک کتاب ما سی گبار صرف د بنیاد یک گبا ما کسته اینج یک بعض مسئله از مهمی که مطلب ما گو چیز که گاه خانده دم کسته می زیاد مور مسئله می موری کسته اینج یک دنه زی فلسفرای یوروپیان را کسته ما کسته گوش میکردم که اون گفتیاره مثلا کلچر یوروپ کسته چیز است دیگه مثلا مو کسته دیفاین میکردم تو کلچر از مو کسته بنیاد چی ریزنه خب کلچر از مو کسته بنیاد چی کسته بلی خوبصورتی مثلا آرت وشنه آرت اینا کسته مطلب که مونه چی قص فوکس نه از دوری چیزا کسته مایکل انجلو گرفته بگر که مثلا ایتالیان رنسانس را والا کسته گپش پینتینگاش بگر تو مطلب چی قص فوکس بلی زیبایی جان انسان است مثلا کسته مگو چرکو زمان نه مثلا کریستیان ولا بدنا مثلا جان انسان کسته تخلیقی پروردگار میگن بزمن یزو کسته مگو ترویزی کسته پروردگار کسته تون مایند پروردگار کسته مالی کسته ترویزی کسته مو تون بزمزو خاطر تجازی که تو زو شرم شن تو زیبایی زور کسته نشو میده دیگه تو مطلب تو میتونی قد زو دیسگری کنی قد ازی چیزی لیکن حقیقت است که مطلب اون که تو یک مو خود یک زیبا شناسی داره خود یک تصور زیبایی داره ریزن کسته د منیزو کسته دیگه فردی آزادی یعنی منیزمو کسته فرد بسیار کسته اهم است منیزو کسته مطلب ده حد تقدس کسته مثلا چای که مطلب حقوق یک انسان است یا مطلب اهمیت یک فرد کسته چرا که هر فرد مختلفه هر فرد یونیکه تو نمیتونی یک فرد پس کنی دجایزو کسته یک فرد دیگر بری نه هر فرد چای هر رنگ هسته سیاه سفید ریزه کټه موټه دیونه هوشیار هر چیز است او یونیکه یکی کاپی از او کسته منی دنیا وجود داره تو فرد ختم کدی دیگه تو الټرناتیو وجود کسته نه بیشک آبادی انسان کسته 56 بیلیون هر چی قصی کسته دیگه هر فرد کسته از خود یک یونیک پرسنالیتی داره یک یونیک شخصیت داره همزو خاطر فردیت کسته یک کور چیزی کلچر از نه کسته دیگه تو کوم د بنیاد همزو کسته دموکراسی میشه دیگه کسته پرایوت پراپرتی که مثلا یک انسان که یک پیس زمین داره یا فرض یک کالا داره یا فرض پیسه داره یا فرض هر چیز کی کمایی کنه دیگه ور کسته از دیگه کسته حق دیستبورت منیزو کسته نداره دیگه تو نمونه کسته بنیاد همزو کسته د بنیاد چرک ریزنه از هر مسئله که میخوای حل کنه بنیاد چقدر کوشش نکی قد ریزن کسته حل کنه و هر حل که مایه د منیزو کسته فردیت انسان را کسته منیش احترام شر شامل نه کسته کوشش نکی منیزو پرایوت پراپرتی یک انسان را کسته ایز حقوق کسته اونجی دیستبورت نشده منی حل ازو کسته دیگه مامو تر کسته منی هر حل باید منیز کسته ریزن باشه منی هر حل کسته یک زیبا شناسی یک چیزیش کسته باشه تو خیلی عناصری کلچر زو چیز هست امزو خاطر ما کسته که دوستا که مثلا کلچر ازرگیر که پیش نه دیگه صرف ور کسته که محدود منه که مثلا مگه یار اینی مثلا توپی ازرگی ای مثلا کسته پرده ازرگی یا فرمثال کسته اینی گاواری ازرگی یا فرمثال اینی گلیم ازرگی یا فرمثال اینی خوراک ازرگی ما مگم نه یک تو دیستینکشن کنین یار از خاطر از دیستینکشن امپورتنت ہے که مطلب اتیچودی قوم شما کست شامل چرا که تو اولاتای ریزه نه مثلا اولاتای ریزر شما مایرین اون چی کستن شما میدین بزو خال نه یارم کلچر از مو کست اینمی که مثلا اونج نان بوته فرمثال کست گلیم فرمثال کست تفتانی فرمثال کست چیلیم یا فرمثال یعنی توپی یعنی پرده نه ما گفت تو خود تو دیستینکشن کنی بگی یعنی میراث از دیگه گاز من از کوین در زندگی مکده کوابا از مو کست خانه خنت دیکوریت مکد باکولا از مو کست انت توپی موشیدین چیزا کست لیکن مو نمونی در چیزا کست تو مطلب یک بود باشی بابا و باکولو از مو کست بوده یک خاص طرزی زبان کست اونا گپ مثل خاص طرزی لهجه کست اونا صوت کست داشتن اینا میراث از مو است دیگه مطلب شی نال مثلا اگر ما از رگی گپ مثلا که منیزو کافی انگلیش است کافی اردو است یا فرمثال
لهجه از ما در هر چه طریقه است یا مازرگی است ایتنی که مطلب چرکی بابی از ما کم مختلف کم مزد یا نیز ما کم مختلف کم مزد یا با کل ما کم مختلف کم مزد بیا بابی با کل ما کست مختلف کم مزد دیگه ما کست در واقع زبان ازرگی رو لزوم نه زبان از خود یک نیچرال پروسس داره که مثلا کست گروه من یک قدرتی عمل است که زبان کست دمنیش کست تبدیلی میشه دیگه بحثایی که مطلب چیز آزرگی است چیز آزرگی نیست یا مثلا آزرگی در خراب میشه از بین میبره این بحثا کسته در نظر از ما کسته ما نمیگم که irrelevant نه اهم است لیکن او قصد اهم نیست که مثلا کسته مو تمام تایم خوربلیز چیز کنه و او اصل مسئله که او مسئله اتیتیود یا قوم است که مثلا مستقبل یا قوم رو جور نکی مثلا چیزا خو ما کسته کافی چیزا نشنو ما واپس کسته دبل بیگ پیکچر برم خو اتیتیود چیز اهم است فرض کو که اگر مو مثلا بگیارم بو صحیح دیگه مثلا اوغانا هر چیز د زور نه ممکن مثلا د زور نه ما مثال شمور دادم دیگه مثلا که ما مثلا یک مثال دکتر دادم چرکی تافیک هارت دیگه مولام د واریزی گب میزنه روشن فکرم که د واریزی که گب میزنه تینیجم د واریزی گب میزنه پاکولم د واریزی گب میزنه خاننده نه خاننده هر کس د هر لیول است د واریزی که گب میزنه د واریزی موضوع که گب میزنه پس ما خاطر رو که د عنوان مثال که پیش کردم نه که فر مثال اگر دکترو کس د بیرو بیسری منجخ شور تمامی کس برو بدن شو بازی کس تجویز مدکیر د زور کنم بس ما گفتم که اینجی مردم کس درو کس چیکار نه چرکی اینجی کس معامله زو کدم سیریس نه مثلا اینجی کس خوتیگه فر مثال مثل حجاب خونیه اینجی خو لیکن اینجی مسئله تینیج پرگننسی نه که مثلا دکترو د های سکول دیگه قد بچه مرخام میشه بس پرگننت میشه بس خود پرگننت شدی بس ختم دیگه کاریر تو ختم چه پرگننت شدی اولاد نه بس تو دغه اولاد خو نه تو کالج خانده نمیتن پیش رفته نمیتن بس اون یک سایکل غربت جور میشه که تو زمانی زو کسته برو به در شدن نمیتن خاص طور پر اگر تو سینگل مادر باشی بچه که تو پرگننت کده مور تو مثلا اینچ کسته بچه نه بس تو رشته نیه دیگه کس بس مطلب وقتی که تو سینگل مادر شدی بس دیگه چانس ازی که تو را یک عمر که دیگه قبول کنه کم دیگه بس تو تناخ دیگه اون گرفته بور بس از بعد دید که نمیتونه قد دیگه مرد که کم وقت میشه از یک دنه پیدا نی باز جای ماوش کدام سیریس میکنم تو منی کارت خمیره کسته چند کلر سیاه سفید گندمی رنگ برنگ کسته یک دختری که فرم سال تاول منی 20 خواسته زندگی زو ختم دیگه چرکو پیش خواندن نمیتونه پیش چیزا نمیتونه اون اولادار سنبال کردن یک سایکل غربت میشه اون اولادان که منی زو ماحول که پیدا میشه اونا چر صحیح تعلیم پیدا نمیشه ایکیشم کسته ایمیچور مادر است دیگه منی زو کسته خونو او بچ او غربت کسته د منی زو زندگی از نامه نه ډیولپمنټلی اونا کسته صحیح نه ذهنی طور پر گروث صحیح نه جسمانی گروث کسته صحیح نه ماحول کسته صحیح دیگه موږ خاطرم باید ای سایکل باید میدش نه پریزیک سایکل میدش نه تینیج پرگننسی باید نشنه تو مثلا ما دروم گم مسئله مو حجاب اینجم کسته اون مو مسئله دم زو عمر کسته خراب میشه کسته منی چیزا کسته یا کی منی درگز کسته مور های سکول بچه های سکول دخترو کسته منی نشه ختم شه بس ختم دیگه زندگیش اون منچ کسته تمام شه خود خور پول نکد برو بدر نکد تباه شد زندگیش رفت کسته دیگه گفتم که اونج اگر اونج مسئله است اینجا مسئله است بس لیکن اینج مردم کوشش نکید زور مسئله حل نکنه د زور قد دنده حل نکنه قد ریزن قد تعلیم قد مطلب کسته سوشل سرویسز گرد پرچ کسته پیدا کده هلپ کده مدد کده فیملی دوست قریب ټیچر هر کس مطابق وس کسته میډیا هر کس مطابق وس کسته کوشش نکی اون هر کس حل کنه دیگه گفتم که مثلا افغانی دیگه ونه روس هم آمد اینا روس نتنیست اسلام هم روس نتنیست عرب آمد دنج کست اوغو روس نتنیست مغول آمد چنگیزا کست آمد افغانار کست روس نتنیست دیگه انگریز آمد انگریز کست روس نتنیست بریتیش هم آگب شمیستم پاکستانی آمد پاکستانی اینا روس نتنیست دیگه این امریکایی آمد امریکایی هم تراکد روس نتنیست روسا آمد اینا کست روس نتنیست بزن الله تر خوشحال مو کست اینج کست قبرستانی امپایر نه قبرستانی امپایر نیست از خاطر زو کست اینا ايش کس روس نمیتونه این که اونا کمزوری نه کمزوری اصل اینج است چرکی اینج کست یک کلچر او کی کلچر ما هر مسئله کست د زور حل و چرکی ازرم است و ازره منی سوچ کست اون ما ماده ریزر اولاد شوشنی ریزر اولادام کست تینیج است اونام کست مگه این مسئله رو د زور حل کنی تو مطلب از پیشنه جنریشن د نو جنریشن کسو کانسپت هم زیو ماده که هر مسئله کسم کوشنی د زور حل کنی نی اتیچود اگر تو ختم نکدی
اگر आम्ही امروز تو آزار ملک شه آزاد کرده دادیس چی بدی چرا که او یک مایندسیت داره نه چرا که هر کدامش مایندسیت داره که مو هر مسئله را زور حل منی آزار خط د کشتو کسته چیزشت و خانه جنگی منی آزار کسته ملکش تباه نه او ملک نه خواهد اقتصاد داشته باشه نه او ملک خواهد امن داشته باشه از او که داشتم شکر که ما افغانستان مونده شکر که ما تمام پاکستان مونده دیج کاش که موازات ملک نمی داشت این سیچویشن که امروز پاکستان این سیچویشن که افغانستان این سیچویشن بیشک اونا توپی ازرگی باشه بیشک کالا ازرگی باشه بیشک دمبوری ازرگی بیشک زیبانی ازرگی بیخی هم زیبانی سوچی دهاتی ازرگی کست گوده او د درد ازر نمیخوره گر فرض مثال کست اقتصاد در به در باشه کست فول قرضدار فول در به در ملک باشه مردماش کست ملک خیله کده تا کنه دیگه جای برای بهتر زندگی بره و آزر کست گردوش کست منطقه کده بره اونجا امن امان کست ات نباشه چت که اونجا کست اتیچودیه که ما هر چیز را هر مسئله را زور حل و گبی زور که ما دیگه تو کس گبی کس گوش نم ندیگه و هر کس که کمزور داشت وزدی که کمزور برو تای پایینه دیگه همزو خاطر اینجا باید اتیچود اگر چینج شونه که مثلا د جای زور ریزن باید د جای زور عقلانیت باید د جای زور کست ساینس بگیره د جای زور کست چیزا بگیره یقین کو امو دیندار جم کست اگر عقلانی سوچ مونه جایش کست عقل باید کلچر کست عقل باید از منیم زو دینم کست او چیز برو بدرن از منی ساینس هم چیز بدر از منی سکولریزم هم بدرن حتی که از منی کمونیسم کست چیز برو بدرن یعنی چاینا پیش مثال مثلا وقتی که ریزنینگ بولش دامیننت شد تو از منیم زو سوشالیسم از منیم زو کمونیسم اونا کست تاریخی کردن پیش رفتن و مالیشیا و ملکی عقلانیت را دبلی چیز زدن از من اسلام کسته کو چیز نا کسته برو بدر کنه دیگه ای تر نیه که فر مثال کسته دین مسئله یا فر مثال ساینس مسئله یا سیکولریزم مسئله یا کپیتالیزم مسئله یا سوشالیزم مسئله یا که مثلا یخی گرمی مسئله نه هیچ کدام از نه مسئله نه اصل او چیز که مسئله او اتیچود است که مطلب شما کسته چطور میخواین مسائل را بفهمن و چطور میخواین مسئله را حل کن اگر میخواین مسئله را د زور حل کن حل نمیشه د ضد باشه د قار باشه نمیشه مسئله حل د مسئله او تیم حل میشه که تو میگی ما کس در بنیاد کس در بنیادی ریزنینگ میری خو این مثلا ما یک چیزا کس برشم کس پیش کردم کس ما قبل منیزی کس کلوه ما اگر مثالا بدیم کس بس کلو دور دراز میشه ما نمیخوایم ویدیو کس کافی لینک باشه فی الحال کس ویدیو رو کس دمیج کس بندم بس ما کس یک اکسپکت دیگه هم زیر کس باز بخوان قدش مو کس دمیج شته قبل تشکر دوستا یک دفعه دیگه هم ایدی گذشتش میکستم مبارک